أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة قاف پیش اق تا لام پیش تل اقتل. نون قاف زبر نق صاد پیش سو نقص صاد پیش سو نقصص. میم کاف زبر مک را دو زبر رن مک رن. با طا زبر بط شین زبر ش بطش. قاف طا زیر قط را زیر ری قطری. همزة تا زبر ات میم میم زیر میم ات میم. حا با زبر حب لام دو پیش لون حبلون. صاد با زبر صاب را دو زبر رن صابرن. همزة جیم زبر اج را دو پیش رون اجرون. زا جیم زبر زج را زبر را زجرا. تا دو پیش تن زجراتن. صاد دال زیر صید قاف دو زیر قین صدقین. قاف دال زبر قد حا دو زبر حن قد حن. شین همزة زبر ش نون دو پیش نون ش نون. یا همزة زبر یا تا زیر تی یا تی. کاف میم پیش کم یا تی کم. با همزة زیر بی سین زبر سا بی سا. قاف پیش قو را زیر ری قوری. همزة زبر ا قوری ا. یا همزة پیش یو میم زیر می یو می. نون پیش نو یو مینو. میم همزة پیش مو صاد زبر صا مو صا. دال زبر دا مو صادا. تا دو پیش تن مو صادا تن. چلیے اس کو رواں بھی یاد کرنا ہے، رواں پڑھ لیتے ہیں. اقتل نقصص مکرن بطش قطری اتمم حبل صبرا أجر زجرة صدق قدحا شأن يأتيكم بئس قرئ
यु मीनु मु सौदातुन। ये सबक आपने इस तरह से अच्छा सा याद करना है कि अगर दरमियान में से भी आपसे पूछा जाए कि ये बताएं तो आप फ़ौरन से बता दें सिद्क़िन यअतीकुम युमीनु सदक़ल्लाहुल अज़ीम।